بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. به سلسله دروس استاتیک خوش آمدید. امروز میخوایم درباره تعادل یک مثال دیگه کار کنیم. برای ما در اینجا یک بیم یا یک گاده را داده، شما گفته ای گاده را دارد تعادل بیارین. ما میفهمیم که گاده بالای چی همیشه قرار میگیره؟ بالای ریاکشن یا بالای همو اتکا قرار میگیره. باید از ما همو اتکایش طور جور کنیم یا طور دیزاین کنیم که بتونه همو گاده را با مو وزنایش که سر از او وارد میشه ایره چی کنه؟ سپورت کنه. یعنی تعادل به این معنا که ما باید از همی عکس العملای زیره به اندازه قوی جور کنیم که بتونه همو گاده را و همچنان لودایی که بالای از او هسته او را چی کنه؟ سپورت بتونه کده. به خاطر ازی ما ایره چی میکنیم؟ تحلیل و دیزاین میکنیم. حالا ما به خاطر تعادل این میفهمیم یک گادر است. یک گادر چیست؟ یک جسم است. به خاطر ازی ما باید از چی را پیدا کنیم؟ سیگما اف ایکس مساوی به صفر قرار بدیم، سیگما اف وای مساوی به صفر قرار بدیم و همچنان سیگما اف زیت مساوی به صفر قرار بدیم. این شده مجموع قوه ها مساوی به صفر و همچنان ما باید از مومنت ها را سیگما ام مساوی به صفر قرار بدیم. یعنی سیگما ام ایکس مساوی به صفر، سیگما ام زیت مساوی به صفر و سیگما ام وای مساوی به صفر شود. اینی شرط را باید از ما در سوال مطالعه کنیم که تا که همی گاده دارد تعادل بیه. ما شما قسمی که در ویدیوی گذشته خواندیم اینی ریاکشن که در شکل میبینین یا می اتکار شما که میبینین ایره به نام اتکای پن سپورت یاد میکنن. پن است و گفتیم که پن دو ریاکشن داره، یکیش به این شکل می باشه که به طور عمودی می باشه، یعنی ایره میگیم به نام بی وای و همچنان یک ریاکشن دیگهش که است به این شکل، جهتش مهم نیست که بر جهت شما میتین و یک است بی ایکس. یعنی پن سپورت ما یا اتکای پن ما که است دو ریاکشن می داشته باشه، یکی ریاکشن افقی و دیگر ریاکشن عمودی. و همچنان این ریاکشن گفته بودیم که این به نام رولر یاد میشه. این ریاکشن گفتیم که این اتکا یک دانه عکس العمل داره که به این شکل به طرف عمود می باشه. این است A Y به این شکل. یعنی ریاکشن رولر ما نمیبانه که می گادر به طرف پایین دیسپلیسمنت کنه یا تغییر مکان نمیبانه که به طرف پایین بره و پن سپورت ما که است ای هم به طرف افقی نمیبانه حرکت کنه و همچنان به طرف عمودی ای گادر نمیبانه که حرکت کنه. حالا ما اینجا میبینیم که 600 نیوتن به یک زاویه بالای از این گادر عمل کرده. باید از ما چی کنیم؟ به خاطر آسانی کار ما ایره تبدیل کنیم به دو مرکبه، مرکبه عمودی و همچنان مرکبه افقی. ایره رقم جور میکنیم که یک عمود رسم میکنیم بالای از این گادر به این شکل، یک مرکبه از اینجا میه به این شکل و همچنان یک مرکبه دیگهش اینجا میه به این شکل. دو مرکبه ای جور میشه. این مرکبهش چه رقم ما پیدا میکنیم؟ این مرکبهش شما میبینین که نشته میتونیم که 600 ضرب بر زاویه 45 درجه این مرکبه افقی میشه. خیلی نشته میکنیم ضرب کوساین 45 درجه و همچنان این مرکبه ازی چی میشه؟ به زاویه 45 مقابل میشه. خیلی نشته میکنیم 600 ضرب ساین 45 درجه به این شکل. این شد دو مرکبه. حالا ما چی رو پیدا میکنیم؟ اول میگیریم که سیگما اف ایکس مساوی به صفر قرار میتیم. میبینیم که در محور ایکس چند قوه قرار داره. اگر ما یک رقم جور کنیم محورات، این محور ایکس باشه و این محور وای، جهت ما یک رقم چی میکنیم؟ مثبت فرض میکنیم که به این جهت مثبت باشه. خیلی اینجا میبینیم که یک مرکبه که مرکبه 600 است در محور ایکس قرار داره. خیلی نشته میکنیم که جهتش مثبت است. 600 ضرب کوساین 45 درجه ای در محور ایکس قرار داره و دیگه بی ایکس هم که است در محور ایکس قرار داره. جهت شیر این طرف است. خیلی نشته میکنیم منفی بی ایکس مساوی به صفر. از اینجا بی ایکس ما مساوی میشه به
600 ضرب کوساین 45 میشه 424 نیوتن. به این شکل ای یک مرکب ما پیدا شده. حالا اگر ما مومنت بگیریم به خاطر دریافت دیگه عکس العمل ها خیلی نشته میتونیم که که سیگما ام در نقطه A این مساوی به چی میشه؟ صفر. یعنی ما در نقطه یک نقطه A که اینجا است در این نقطه ما چی میگیریم؟ مومنت میگیریم مساوی به صفر. حالا سعی کنین وقتی که اینجا ما مومنت گرفتیم این قوه AY که هست ای از خود نقطه مگذره خیلی صفر میشه. ای صفر میشه. حالا این طرف میایم دیگه کدام قوه است دیگه؟ قوه چی هست؟ ای قوه 600 هم که هست یا مومنت تشکیل میده 600 ضرب ساین 45 مومنت تشکیل میده و همچنان 600 ضرب کوساین 45 یا مومنت تشکیل میده. خیلی چه رقم مومنت تشکیل میده وقتی که ای 600 ضرب ساین 45 بازوش چقدر میشه؟ بازوش 2 متر میشه. خیلی نشته میکنیم. سعی کنین جهت براتون تعیین کنین شما که کدام جهت مثبت میگیم. خیلی این جهت ما چی میگم؟ این جهت ما هم جهت عقربه ساعت منفی. جهت منفی میگیم. خیلی سعی کنین حالا 600 به این شکلی دوران میده. خیلی چیز هم جهت عقربه ساعت خیلی چی منفی نشته میکنیم منفی 600 ضرب ساین 45 درجه. این شده قوه ما. این که است قوه است. حالا ضرب بازو. بازوش چی میشه؟ بر از این قوه بازوش میشه 2 متر. خیلی نشته میکنیم که 2 متر به این شکل. دیگه ماند اینی قوه چی ماند؟ قوه 600 ضرب کوساین 45 ماند که این فاصله چقدر از بازوی از این که است 0.2 متر است. یعنی اینی فاصله که است بر از این قوه اینی فاصله میشه 0.2 متر. خیلی نشته میکنیم که بازم منفی بخاطر که این قوه به این جهت دوران میده به این شکل منفی نشته میکنیم که 600 ضرب کوساین 45 درجه. این شده که قوه ما ضرب 0.2 متر. این شده که بازو یا فاصله. دیگه چی داریم ما؟ دیگه قوه 100 نیوتن داریم که 100 نیوتن هم به این شکلی دوران میده. هم جهت عقربه ساعت خیلی چی نشته میکنیم منفی 100 نیوتن ضرب بازو چقدر میشه؟ بر از این قوه بازو که است 3 جمع 2 5 متر. یعنی بر از این میشه 5 متر. این 5 متر هم بازوش. دیگه کدام قوه را داریم؟ دیگه قوه 200 داریم. نشته میکنیم که دیگه اینجا قوه 200 داریم. نشته میکنیم 200 که است 200 هم به این شکلی دوران میده. خیلی نشته میکنیم که 200 ضرب 200 هم منفی است. نشته میکنیم منفی 200 ضرب بازوش چقدر میشه؟ از اینجا تا اینجا بازوش 2 جمع 3 5 5 2 7. نشته میکنیم که 7 متر. این هم شده قوه 200 نیوتن. باز دیگه قوه داریم که بی وای. بی وای به این شکل دوران میده به شکل خلاف عقربه ساعت. خلاف عقربه ساعت چی میگیریم؟ مثبت. خلاف عقربه ساعت هم مثبت میگیریم مثبت بی وای ضرب فاصله همو 7 متر مساوی میشه به 0. از اینجا اگر ما بی وای پیدا کنیم بسیار بسانی بی وای پیدا میشه. بی وای مساوی میشه به 405 نیوتن. به این شکل از اینجا ما بی وای پیدا کردیم. بی وای که پیدا شد 405 نیوتن. حالا ما میخوایم که ریاکشن دیگر رو پیدا کنیم. شما اینجا ببینید که ریاکشن دیگه ما نامعلوم است ای وای. ای وای هم میتونیم به دو طریقه پیدا کنیم. یک طریقه مومنت میتونیم که مومنت در نقطه بی بگیریم و ای وای پیدا کنیم که به این شکل پیشتر که بی وای پیدا کردیم و همچنین میتونیم که سیگما اف وای مساوی به 0 قرار بدیم و ای وای پیدا کنیم. خب طریقه دقیقش که است اما مومنت است که نظر به نقطه بی مومنت میگیریم و ای وای پیدا میکنیم. این طریقه دقیقش است اما سیگما اف وای هم جواب میده به شرطی که شما می بی وای صحیح پیدا کرده باشین. اگر بی وای غلط پیدا کرده باشین ای وای هم چی میبره؟ اشتباه میبره. زیاد همیشه کوشش کنین که مومنت طریقه مومنت پیدا کنین یاره که اشتباه نکنین. ما اینجا طریقه سیگما اف وای پیدا میکنیم. سیگما اف وای مساوی به 0 جهت بالا مثبت. سیگما اف وای مساوی به 0
اول چند قوه داریم؟ در اینجا یک قوه داریم به طرف محور وای که ای وای است، خودش مثبت نشون میکنیم ای وای مثبت. دیگه کدام قوه داریم؟ در محور وای یک قوه دیگه داریم اینجا، یا بیره که شما میبینید 600 ضرب ساین 45 جهتش پایین است، منفی 600 ضرب ساین 45 درجه. دیگه منفی قوه 100 نیوتن داریم در محور وای، منفی 100 نیوتن. و دیگه مثبت بی وای داریم که قیمت بی وای پیدا کردیم 405 نیوتن، این است بی وای. و دیگه چی داریم؟ منفی 200 نیوتن، منفی 200 نیوتن مساوی به 0. از اینجا ای وای ما میتونیم آسانی پیدا کنیم، ای وای مساوی میشه به 319 نیوتن. به این شکل این سه دانه عکس العملای ما پیدا شده. یعنی وقتی که ما میخوایم تعادل بیاریم باید تصمیم اتکاها دیزاینش به این شکل شده که قوه را ای باید سپورت کرده یا برداشت کرده بتونه که قادر دارد تعادل بیاره. این بوده حل سوال تعادل یک جسم که در او ما مومنتوم مساوی به 0 قرار دادیم و همچنان قوه ها را مساوی به 0 قرار دادیم. سابسکرایب کردن چنل هم از یادتان نره.